Hallo an alle, herzlich willkommen auf Deutsch und Dari Seite. Wie geht es euch? Ich hoffe euch immer Gesundheit und Glück. Und ich hoffe, dass alles mit euch gut geht. Wir fangen heute mit unserer zweiten Lektion an. Unser heutiges Thema ist über Deutsch kombinierte buchstaben. سلام و درود خدمت تک تک شما دوستان عزیز. خوش آمدین به صفحه فیسبوک دویچ اون دقی. برای تک تک شما آرزوی خوشبختی و سلامتی میکنم. امروز درس دوم خود را آغاز میکنیم و موضوع درس امروزی ما و شما حروف ترکیبی زبان آلمانی می باشد. دوستان عزیز، یک چیز قبل از اینکه ما حروف ترکیبی آلمانی را شروع بکنیم و وارد مطالعه بکنیم، یک چیز براتون میگم که زبان آلمانی عین زبان انگلیسی از خود بعضی حروف صدادار و نیمه صدا داره. یا اینا نیمه صدا در زبان آلمانی نیست، اینا وکال یا اوملاوت دار میگن. اوملاوت دار که البته 8 نوع می باشد که آ، ای، ای، او، ای، او و او می باشد. و اولین حرف ترکیبی زبان آلمانی حرف آ می باشد. آ. طور مثال das Haar, das Haar, das Paar, das Paar. حرف دوم حرف او می باشد. او. طور مثال das Haus, das Haus, das Haus. oder kaufen, kaufen. حرف سوم ترکیبی زبان آلمانی حرف اوی می باشد. اوی، اوی. طور مثال die Bäume, die Bäume. oder häufig, häufig, häufig. حرف بعدی ما حرف شین می باشد. شین، شین. طور مثال München, München, München. oder das Mädchen, das Mädchen. oder die Küche, die Küche. و هر زمانی که قبل از حرف ترکیبی سه ها حروف آ، او و او بیاید، در آنجا حرف ترکیبی سه ها صدای خ را ارائه میکند. طور مثال das Dach, das Buch, die Tochter. حرف بعدی ترکیبی زبان آلمانی حرف اوی می باشد. اوی، اوی. طور مثال beugen, beugen. Steuer Idee, Steuer Idee. oder teuer, teuer. و حرف بعدی ترکیبی زبان آلمانی حرف شین می باشد. شین، شین. طور مثال der Schlüssel, der Schlüssel. oder schwierig, schwierig. oder schlau, schlau. حرف بعدی ترکیبی زبان آلمانی حرف چه می باشد. چه، چه. طور مثال tschüss, tschüss, ciao, ciao. Deutsch, Deutsch. حرف بعدی ترکیبی زبان آلمانی حرف ژ می باشد. ژ، ژ. طور مثال آذربایجان، آذربایجان. حرف ترکیبی بعدی زبان آلمانی حرف آی می باشد. آی. طور مثال das Ei, das Ei, das Eis, das Eis, das Eisen, das Eisen. حرف ترکیبی بعدی زبان آلمانی حرف ای می باشد. ای، ای. طور مثال bieten, bieten, tief, tief, sie, sie. حرف ترکیبی بعدی زبان آلمانی حرف سیون می باشد. سیون، سیون. طور مثال die Lektion, die Lektion. oder Tradition, Tradition, Tradition. حرف بعدی ترکیبی زبان آلمانی حرف س می باشد. س، س.
طور مثال süß süß heiß heiß heißen heißen. حرف ترکیبی بعدی زبان آلمانی حرف ایغ است. ایغ که معمولا در آخر کلمه میه و بالا کش میشه. آ مثل der Lehrer der Lehrer der Teller oder Lea. حرف ترکیبی بعدی زبان آلمانی حرف اش می باشد. اش که البته ای و گی است. ای گی که در آخر کلمه است میایه و صدای اش را ارائه میکند. طور مثال هونیش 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 durstig billig و حرف بعدی که دوستان عزیز ما میخوایم در ارتباط به تلفظ از او صحبت کنیم که چه قسم تلفظ میشه حرف اس است. اس هر زمانی که در یک کلمه بعد از حرف اس حروف واول یا حروف صدادار یا وکال آمد پس او یا املاوت دار آمد وکال یا املاوت دار در اونجا اس ز تلفظ میشه. ز طور مثال زالات der Salat oder siegen sisu zübel Söckchen süß soldat و اگر بعد از حرف اس در کلمه حروف وکال یا املاوت دار نبیایه پس در اوجه صدای شین میده. شین طور مثال später stolz sprengen. و دوستان عزیز این هم بود از درس امروزی ما. امیدوار هستم که بتونه یک چیز کمک کننده باشه و کسانی که زبان آلمانی می آموزن و تا درس بعدی تک تک شما را به الله متعال می سپارم. خداوند یار و مددگار